جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو همراه ما هستند. جناب برزگر، وقتتون بخیر. تحلیلتون از واکنش‌های مقامات جمهوری اسلامی در قبال قرار گرفتن نام سپاه پاسداران در فهرست تروریستی کانادا چیه؟ من به طور کلی فکر میکنم که به واکنشی که مقام های جمهوری اسلامی تا الان نشون دادن، مثل اغلب موارد مشابه، آمیزه و ترکیبی بود از در واقع طعن و لعن و دشنام، مثلا اینکه بگن دولت تروریستی کانادا یا اقدامات مشمئز کننده. همینطور ترکیبی بود از طعن و نفرین که عرض کردم و دروغگویی. به عنوان مثال سازمان سپاه پاسداران رو برآمده از ملت ایران و یک نیروی رسمی مسلح میدونن که مطلقا اینگونه نیست، به اعتبار نام سپاه پاسداران انقلاب اسلامی، به اعتبار اساسنامه‌اش و به اعتبار عملکردش، سپاه پاسداران صرفا شاخه نظامی جمهوری اسلامی است، درست مثل گردانهای قسام که شاخه نظامی حماس هستن. بنابراین این هم یک دروغه. یا اینکه در کشوری که حکومتی که خودش ناقض اصلی قوانین بین المللی است، در این موارد ناگهان به یاد قوانین بین المللی و حقوق بین الملل میفته و خودش رو به اون متعهد میدونه. عامل سومی که در واکنش های جمهوری اسلامی از جمله سخنگوی وزارت خارجه و سرپرست وزارت خارجه شاهدش بودیم، این بود که در واقع دست به تهدید میزنن و دولت کانادا رو در واقع به شکل خیلی صریح و آشکار تهدید میکنن که پاسخ خواهند داد به این اقدام کانادا، مثل موارد دیگری که در واقع این تهدیدها انجام میگیره. فکر میکنین اقدام کانادا میتونه منجر به قرار گرفتن سپاه پاسداران در فهرست تروریستی کشورهای اروپایی بشه؟ ببینید، من فکر میکنم سرانجام هر چیزی رو باید به اسم واقعی خودش صدا زد. غرب هم اگرچه تا الان مقاومت کرده، از هر دو طیف در واقع حاکم، چه کسانی مثل جوزف بورل که طیف چپ میانه رو نمایندگی میکنن، خواستار مذاکره و ادامه تعاملات با جمهوری اسلامی هستن، چه کسانی که در طیف راست میانه هستن مثل دیوید کامرون وزیر امور خارجه بریتانیا که به تاکید میگه که در واقع نمیخواد روابط دیپلماتیک بریتانیا و جمهوری اسلامی قطع بشه و ترجیح میده که سفیر خودش رو در تهران داشته باشه، نه اینکه از سفرهای دیگه پیغام از طریق اونها پیغام رد و بدل بکنه. همه اینها باعث شده که در واقع از جمله کشورهای اروپایی با مماشات بیشتری با جمهوری اسلامی برخورد بکنن، اما این مسیر ناگزیری است که در واقع به اونجا چه بخوان چه نخوان خواهند رسید، همونطور که در مورد نیروی قدس رسیدن، در مورد گروه‌های نیابتی رسیدن و اینها در واقع ترکیبی کاملا یکسان و همگون دارن و از هم قابل تمایز و در واقع تفکیک نیستن. بنابراین کشورهای اروپایی هم دیر یا زود به این نتیجه خواهند رسید که سپاه پاسداران رو چاره‌ای ندارن جز اینکه با نام واقعی خودش به عنوان یک سازمان تروریستی و تبهکار شناسایی بکنن. سپاس از شما جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو.